همونطور که اشاره کردم، برای نخستین بار هست که آقای بهرام مشیری میهمان من و شما هستند در تفسیر خبر. نیاز به معرفی بیشتری ندارن جز بردن نامشون برای معدود بینندگانی که احتمالاً آشنایی ندارند. آقای بهرام مشیری طی برنامه‌های تلویزیونی بسیار در زمینه‌های بیشتر تاریخ، پژوهش تاریخی، تاریخ معاصر ایران و نظریه پردازی در عرصه‌های مختلف مربوط به تاریخ ایران و باز هم تأکید کنم تاریخ معاصر ایران، برنامه‌های متعددی داشتن، مقالات و صاحب کتاب و سخنرانی‌های بسیار در مجامع مختلف در خارج از کشور. فرصتی است که آقای بهرام مشیری با من و شما هستن. با سلام به شما در تگزاس آقای مشیری. درود بر شما جناب چلنگ، درود بر میهمان محترم شما جناب زیبا کلام و درود بر هموطنان. آقای زیبا کلام بارها میهمان من و شما بودن و باز ایشون نیز نیاز به معرفی بیشتری ندارن. شما از جان آشنایی دارید با آقای صادق زیبا کلام. با سلامی دوباره به شما آقای زیبا کلام. با نام و یاد حضرت حق و با عرض سلام و ادب خدمت همه هممیهنان عزیزم، عرض سلام و ادب ویژه خدمت جناب استاد بهرام مشیری و عرض سلام خدمت شما جناب چالنگی و همکارانتون. آقای مشیری، من مطمئن هستم در برنامه‌های متفاوت نظرگاه شما را آشنا هستند، ولی مایل هستم در اینجا از شما بپرسم. شما آقای بهرام مشیری وقتی که از دالاس، تگزاس، کالیفرنیا، جای جای دیگه آمریکا نگاه میکنید به وضعیت امروز ایران، به ما چه خواهید گفت؟ به بینندگان ما چه خواهید گفت؟ ایران به کجا میرود با چنین وضعیت و چنین حکومت؟ خدمت شما عرض میکنم که اجازه بدید که یک مثال تاریخی خدمتون عرض کنم، چون سوال اول رو به ما حواله فرمودید، و اون این که فارابی معلم دوم در تداوم سخن افلاطون و مدینه فاضله این قصه رو و این تئوری رو توسعه داده در جهت انحطاط. یعنی اگر که این مدینه فاضله سر در نشیب انحطاط نهاد، ما چه مراحلی رو طی میکنیم؟ به یک جایی میرسد که میگوید که مدینه فاسقه. مدینه فاسقه حالتی است که جامعه بزرگواری ها رو دیگر در واقع به انجام نمیرساند، اخلاق نیک هم گم شده، اما خاطره زیبایی و خاطره اخلاق نیک و خاطره بزرگ در واقع گردن فرازی و شرافت رو فراموش نکرد. میداند یک چیزایی اما عمل نمی کند. بعد میگوید که از این مرحله که بگذریم میرسیم به یک مرحله ای که پایین ترین مراحل و منحط ترین مراحل هست و اون در واقع مدینه زاله است. مدینه زاله در واقع حالتی است از جامعه که دیگر همه فضیلت ها و مکارم اخلاق حتی در خاطره ها هم دیگر نیست. بنده بیم اون دارم که جامعه ایران در واقع دارد وارد مرحله مدینه زاله می شود. یعنی شما از هر سو که بنگرین، از لحاظ آسیب های اجتماعی، از لحاظ اخلاق به طور کلی، از لحاظ نبود قانون و بیرون کردن ملت از صحنه سیاست و کارهای دیگر، در واقع دورنمای مدینه زاله می بینم. قربونتون برم. آقای زیبا کلام، خدا نکنه اولا به تعارف و رسم معمول که گفته میشه، آقای زیبا کلام شما به همین کوتاهی بفرمایید و در برابر چنین تعریفی شما جامعه رو به چه سمت میبینید؟ به نظر میرسه شما امیدوار هستید، همچنان این از نامه اخیرتون به آقای صالحی رئیس سازمان انرژی هسته‌ای برمیاد که با نوشتن نامه خب لابد امیدی هست که گوش شنوایی هست در حکومت.
و شما اون نگرانی آقای مشیری رو ندارید. بفرمایید. حتما همینطور هست. من امید خیلی خیلی زیادی دارم به آینده ایران، نه آینده 50 سال دیگه، نه آینده 100 سال دیگه، بلکه معتقدم که به هر حال جامعه ایران آقای چالنگ عزیز با مشکلات و نابسامانی های زیادی روبرو هست، هم سیاسی، هم در عرصه بین المللی، هم اقتصادی، ولی معتقدم که به هر حال ما هیچ چاره دیگری نداریم الا اینکه تلاش بکنیم که مشکلات، مسائل، ناکامی ها که در داخل نظام وجود داره، در داخل حکومت وجود داره، اینا رو به تدریج اصلاح بکنیم، ببینیم ضعف ها و مشکلات اصلی کدام هست. بنده به عنوان مثال خدمتتون عرض میکنم آقای چالنگی، یکی از عمده‌ترین مشکلات در جامعه کنونی امروز ایران پاسخگو نبودن حکومته، پاسخگو نبودن حاکمیته. نظام جمهوری اسلامی ایران تقسیم شده به دو بخش، انتصابی و انتخابی. بخش انتصابی قدرت خیلی خیلی بیشتری داره و علارغم اینکه قدرت خیلی بیشتری داره ولی به هیچ وجه پاسخگو نیست، با اینکه اختیاراتش به هیچ وجه در قانون، یعنی اختیارات فراقانونی براش وجود داره ولی پاسخگو نیست. مقصودم چی هستش آقای چالنگی؟ مقصودم قوه قضاییه هستش، مقصودم سپاه هستش، مقصودم بسیج هستش، مقصودم صدا و سیما هستش، مقصودم مجمع تشخیص مصلحت نظام هستش، نهادهایی که قدرت خیلی زیادی دارن، اثرگذار هستن تو سیاست‌های خرد و کلان داخل کشور، ولی در این حال پاسخگو نیستن. همین نامه‌ای که جناب عالی اشاره کردید، بنده خطاب به آقای دکتر علی اکبر صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی نوشتم، این همون پاسخگو نبودنه. چقدر خرج شده آقای چالنگی ظرف دو دهه گذشته برای هسته‌ای، برای فردو چقدر هزینه شده؟ فردو الان تبدیل به یه انباری شده. برای سانترفیوژ ها، هزاران سانترفیوژ که از صفر شروع کرد جمهوری اسلامی، خب برای هر کدوم چقدر خرج شده؟ الان سانترفیوژ ها چیکار دارن میکنن؟ الان سانترفیوژ ها اوراق شدن تا 5 سال دیگه، 10 سال دیگه مجددا اینا در حقیقت دو مرتبه شروع به کار بکنن. کی باید پاسخگو باشه؟ قوه مجریه باید پاسخگو باشه، مجلس باید پاسخگو باشه، دانشگاه تهران باید پاسخگو باشه. کی باید پاسخگو باشه که آقا جون این هزینه هنگفتی که از آموزش پرورش، از بهداشت، از هزار و یک نیاز دیگر جامعه زده شده و برای هسته خرج شده، و هسته چه گلی به سر مملکت زده؟ چه گلی به سر پیشرفت و توسعه اقتصادیمون زده؟ اینا به نظر من باید گفته بشه، باید بازگو بشه و باید تلاش بکنیم که نظام در قبال این مشکلات و مسائل پاسخگو باشن. این چیزیه که به نظر بنده میرسه. اون چیزی که آقای زیبا کلام گفت، آقای مشیری نهادهای رو اسپورت از صدا و سیمایشون اسپوردن، صدا و سیما گرفته تا نهاد دولت و بقیه، و اما به نهاد اصلی که از نظر مردم مسئول بسیار عمده هست، ولی فقیه اشاره نکردن در چنین ساختار. بله. که اساسا برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی زیر نظر ایشون هست با بله یا نه ایشون. بله بفرمایید. آقای چالنگی ببینید، جناب زیبا کلام در متن حوادث و وقایع ایران هستند و بسیار هم میکوشن. مخلص قریب 45 سال است در ایران نبودم، بنابراین من یک تصویری میبینم دور ایران و کلیت ماجرا و مطالب کلان رو من نگاه میکنم، چون چاره دیگری ندارم. ببینید این یک رژیمی است، یک قانون اساسی دارد. در این قانون اساسی میگوید که تا زمانی که امام در غیبت است و رهبر که یک فقیه جامع و شرائط است، مسئولیت های کشور رو بر عهده دارد تا امام ظهور کند. البته تا امام ظهور هم نمیگوید، همینجا رها میکنه. یعنی کار ما از جزئیات گذشته، کل ساختار این رژیم ضد مردمی، استبدادی و عقب افتاده است.
حالا ایشون عرض کردم استاد جزئیات هستن و بسیار فعالیت میکنن، سخنانشون هم بسیار مفید بوده است و خواهد بود. اما اون چه مختص میبینم خود گفت تو خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز. مشکل ما این اداره و اون اداره و اینها نیست، کلیت قضیه است. قانون اساسی این رژیم هست که فاسد است. یعنی در حالی که در بند نهم قانون اساسی مشروطه میگوید جان و مال و شرف ایرانی از تعرض مصون هست، در اینجا در باب اقلیت ها میگوید که ما باید در حق اینا رحم کنیم، ما باید در حق اینها مهربان باشیم، یعنی جز آدم حساب نمی کنه. و تکیه بر شیعه گری و پنج اصل شیعه گری در اسلام در قانون اساسی، این فساد اصلاح پذیر نیست چون از بنیاد خرابه. یک روزگاری چمبرلین یک لرد انگلیسی رو فرستاد که ببیند که این نازی ها چگونه آدم های هستن. اینم مرد بسیار بلند قامتی بود و اینها پیاده شد و با گورینگ دست داد این و اون و اینها صحبت کرد. برگشت گفت قربان من بهتر از این نازی ها آدم ندیدم، به قدر اینها مرتبن، به قدر اینها منظمن، به خصوص من از گورینگ خیلی خوشم میاد. یعنی دورنمای اونا، تازه دورنماشون به این خوبی بود که یک لرد انگلیسی رو فریفتن. تا چه رسد به وضعیت ما؟ ببینید 40 و اندی است که اینها بر حکومت هستن. هنوز من یک آدمی در این سران رژیم که بشود در واقع در ناسیش فرزانگی دی و در کلامش در واقع حساسیت مردمی دی و بشود این رو در یک جامعه بین المللی معرفی کرد و به وجود افتخار کرد، هنوز بنده ندیدم. هرچی بوده از سخنان لاتائل و در واقع این روحانیتی که به طول 1000 و اندی سال نالیده و به حسیر مالیده، منظورم شکمش هست، حالا صاحب قدرت شده و به غنیمت گرفته مملکت رو. یعنی در واقع هیچ اجازه‌ای به فرزانگان، این همه دانشمندان ایرانی در اینجا کار میکنن، این همه دانشمندان ایرانی در اروپا هستن، در همین ناسا بعضی از بهترین دانشمندان ما اینجا هستن و در نهادهای مالی دیگر آمریکا، در کورپوریشن های دیگر. اما میبینیم که موضوع ایدئولوژی است، موضوع حقانیت شیعه است. اینا نه تنها با ما در افتادن بلکه با مردم منطقه هم در افتادن. این جنگ شیعه و سنی رو اینها دوباره آغاز کردن. این است که رژیم ایدئولوگ دیده نشده است که اصلاح پذیر باشد. اون لردم که برگشت، این آقای چمبرلین، به امید این که اینها اصلاح پذیر هستند، اینها 2 یا 3 بار مسافرت کرد، با هیتلر صحبت کرد، حتی یک تکه کاغذ هم هیتلر نوشت بهش داد. وقتی پیاده شد این رو تکون میداد که من صلح آوردم، اما صلحی در کار نبود چون اون رژیم تصمیم خودش رو گرفته بود. یک رژیم فاشیستی نیرومند و خطرناک بود و چنین است وضعیت ما. یعنی محال است که ایشون میفرماید باید این مسئول کیست. هیچ کس مسئول واقع نمیشود. این همه فساد که در مملکت بوده، آیا کسی مسئولیت قبول کرده؟ آیا اساسا معلوم هست چه میزان ثروت‌های مملکت به دست سران رژیم به هبا و هدر رفته؟ هیچ کس مسئول واقع نمیشه. یعنی ایران تنها جایی است که در واقع قربانی در زندان هست، جنایتکار در خیابان است با این وضع دادگستری. این است که بنده هیچ امیدی ندارم تا زمانی که این قانون اساسی است که ما میبینیم و واقعا مایه ننگ است. یعنی قانون اساسی که با بسم الله الرحمن الرحیم شروع شود و اصول شیعه و جابجا کلام قرآنی، یعنی نامی از مردم نیست. این قانون اساسی باید به نام مردم آغاز شود. در ترکیه که اولین کشور اسلامی است که خرش از پل میتونم بگم دموکراسی تقریبا گذشته، همین ماجرا بود. یعنی آمده بود در اصل اول که آیین اصلی، آیین ملت ترک اسلام است. این آتاتورک دانا با ترک های دانا که اینا تحصیل کردگان اروپا بودند تا سال 1928، از 1923 تا 1923 پوشیدن و با وکلا سخن گفتن تا آتاتورک این عبارت رو بیرون کشید. یعنی عبارت اعلام مذهب و دین، این مایه ننگ است در یک قانون اساسی، بیرون کشید و یک در واقع سکه چاپ کرد آتاتورک، مرحوم آتاتورک، که صورت خودش بود
و دورش نوشته بود حاکمیت ملت هنده، یعنی حاکمیت از مردمه. ما در کار حکومت و کارهای دنیوی یا دنیاوی اینها نیازمند خداوند نیستیم و کلام خدا و اسم خدا و کلمات قرآنی و آیات قرآنی و اینها. فساد از پایه است، خانه از پایبست ویران است. ببخشید تفسیر شما رو میشنویم. مسئولیت ولی فقیه، ساختار این حکومت و مسئولیت رهبری جمهوری اسلامی. ببینید جناب چالنگی، من مجبور هستم که کامل با مطالب استاد مشیری مخالفت بکنم. خیلی ساده، این دنیا پر از کشورهایی از جناب چالنگی که قانون اساسیشون نربطی به اسلام داره، نربطی به خدا داره، نربطی به پیامبر داره، نربطی به تشیع داره، نربطی به تسنن داره، ولی به طرز وحشتناکی استبداد و دیکتاتوری در این کشورها حاکم است. پس معنی این که ما بگیم که در این کشور آمریکای لاتین، در این کشور آفریقایی، در این کشور آسیایی، در این کشور خاورمیانه‌ای، در این کشور قفقازی استبداد و دیکتاتوری وجود داره، خیلی نتونستن پیشرفت بکنن، فساد وجود داره و و و و، خب چرا در اونها وجود داره؟ اونها که تو قانون اساسیشون نامی از اسلام نیست، نامی از خدا و پیغمبر و ائمه نیست. بنابراین من معتقدم این که ما بگیم که چون در قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران نام از اسلام برده شده، از تشیع برده شده، از امام غائب برده شده و اینا، همه مشکلات و بدبختی از اونها هست، این 100% فکر نادرستی است. بنابراین در خود ایران هم ما از 1285 که انقلاب مشروطه بود تا حدوداً 1379-1380 که انقلاب اسلامی شد، خب ما قانون اساسی داشتیم جناب مشیری عزیز، ما قانون اساسی داشتیم که توش صحبت از دین و خدا و پیغمبر اینا نشده بود. ولی خب مملکت دچار دیکتاتوری بود، مملکت دچار استبداد بود. بنابراین این که ما بگیم که اگر صحبت مذهب بشه در قانون اساسی لزوماً باعث عقب ماندگی و استبداد و دیکتاتوری میشه، این به شهادت کشورهایی که عرض کردم صحبت دین و مذهب در قانون اساسیشون نیست ولی فوق العاده نظامهاشون از ایران استبدادی تر و دیکتاتورتر هستن، لذا من اینو نمیتونم قبول کنم. اما اصلا بحث نیستش جناب چالنگی که تو قانون اساسی ما چه آمده و چه نیامده. بحث اساسی عرض کردم برون رفت از مشکلات و مسائل موجود هستش. یعنی چی؟ یعنی اینکه در همین قانون اساسی که من مدافعش هستم، در همین قانون اساسی آمده است که مجلس شورای اسلامی در رأس امور است. امروز که ما در اواسط آذر ماه 97 هستیم، وقتی ما نگاه کنیم این مجلس شورای اسلامی در جمهوری اسلامی نه تنها جناب چالنگی در رأس امور نیست، در قعر امور است. مجلس اصلا کاری نیست، تمام تصمیمات اساسی و مهم مملکت گرفته می شود و کسی وقتی به مجلس نمی نهد. چرا آقای زیبا کلام، چرا در قعر امور است و چرا در قعر امور و این تصمیمات چه کسی میگید؟ چرا این اتفاق افتاده؟ برای اینکه از 290 نماینده مجلس، اگر شما علی مطهری، اگر شما محمود صادقی، اگر شما چه میدونم یکی دوتا دیگه از اصلاح طلبا رو کم بکنی، یعنی تعدادشون به تعداد انگشتان یک دست هم نمیرسه، بود و نبود اون 290 نفر دیگه خیلی اهمیتی نداره. پس گام دوم این هستش که ما باید اصلاح قانون انتخابات انجام بدیم توسط مجلس. درسته که شورای نگهبان مخالفت خواهد کرد ولی مجبور هستیم که فشار نیروهای اجتماعی رو به کار ببریم. نویسندگان ما، سخنران ما، روشنفکران ما، برخی از روحانیون آزاد اندیش ما، و کاری بکنیم که شورای نگهبان نتونه بذاره رو رگبار و هر کسی که گفته باشه بالای چش حکومت ابروه اومده باشه و اینو رد صلاحیت کرده باشه، نتیجهش این میشه که مجلس 290 تا بله قربانگو و گوش به فرمان اومدن تو مجلس.
به جز اون چند تا استثنایی که خدمتتون عرض کردم. ببینید جناب مشیری، کلیگویی فایده نداره. این که ما بگیم این از اساس ویران است، از اساس بنیادش کج است، اینا بعد بگیم آقا دنبال چجوری میتونیم این وضعیت رو اصلاح بکنیم بدون اینکه آقای چالنگی عزیز مملکت از بین بره. ایشون حرفشون این هست، اون استنباط من هست. ببینید دو تا موضوع هست، منم مسئول هستم در برابر بینندگان توضیح بدم. اینجا اینی که در ایران ولایت فقیه و قانون اساسی جمهوری اسلامی به گفته آقای مشیری زمین ساز همه این مشکلات هست، این دلیل نمیشه. اگر در کشور دیگه چون این قانونی نبود اون کشور آباده. هر کشوری ممکنه به یه دلایلی دچار مشکلات باشه. فساد در یک کشور آمریکای لاتین به یک دلیل، در ایران به دلیل دیگه، در فرانسه یا حتی کشورهای پیشرفته به دلایل دیگه. آقای مشیری تفسیر شما رو میشنویم. حرف ایشون این هست که مطلبی که جناب زیبا کلام فرمودن در منطق میگویند the fallacy of false analogy، یعنی مغالطه مقایسه نادرست. ما اصلا کاری نداریم که در یک کشوری که اسم دین خدا رفته عدالت هست یا نیست. آقای زیبا کلام بهتر از من میداند که قرار بود در این مملکت کسی برای اسلام انقلاب نکرد، کسی کمبود اسلام و حج و جهاد و نماز نداشت، برای آزادی بود. آزادی هم بود، آزادی سیاسی نبود. قانون اساسی اتفاقا انقلاب شد چون قانون اساسی رعایت نمیشد. و در ثانی کشورهای دیگر دوبار انقلاب نکردن. هیچ مملکتی در این فاصله دوبار برای آزادی و حاکمیت ملت انقلاب نکرده. و بعد جناب زیبا کلام بهتر از من میدانند که قرار بود که مجلس مؤسسان شود و قرار بود که مردم نمایندگان بفرستد. و من دیدم که اون آقای بهشتی آمد گفت چون این انقلاب اسلامی بوده متخصصین باید باشند، یعنی آخوند. همونجا از همونجا این کودتای آخوندی از همون مجلس خبرگان شروع شد و حکومت رو از دست ملت به در آوردن و بیرون کشیدن. مگر میسر است که یک کشور قانون اساسیش فاسد باشه ولی در عمل درست باشه؟ اصلا چنین چیزی میسر نیست. تا زمانی که ولی فقیه و نهادهای وابسته و این همه دوست، ما حکومتی ندیدیم این همه دوست. همه دوست آقا، همه دوست غارت کردن، هم با این ملت رو به غنیمت گرفتن. ذهنیت آخوند رو ما باید بشناسیم. متاسفانه بعد از ما نمیشناسیم. آخوند به جهان مثل آقای زیبا کلام و بنده نگاه نمیکنه. اون داره خودش از موضع حسین میبینه، بقیه جهان رو خولی و شمر و سنان و حروله میبینه و این مملکت رو غنیمت گرفتن. و گفتن آقا، اینها اعلام کردن، یکی از اینها، که این شاه اللهیا که فرار کردن زناشون مال ما بوده، چون برابر قانون غنیمت ما باید زنا اینها رو میگرفتیم. گریختن، اینا مملکت رو به غنیمت گرفتن و اینها اصلاح پذیر نیستن. از روز اولن که روز اولی که آقای همین خاتمی آمد و با اون عبا و اون ادا و اون کرشمه های خاص آخوندی همه امیدوار شدن. بنده نشسته بودم اونجا با این آقای میبودی، ما مصاحبه داشتیم. منم چستم مرحوم عنایت هم بود، خدا او رو رحمت کند، مرد بزرگی بود. اینها امیدوار بودن. خیلی خیلی صحبت ذکر بنده عرض کردم آقا ما مشکلات کلان ما با آخوند حل نمیشه. محال این آقای آخوند با این عمامش بیاد بتواند از قانون به حق زنان دفاع بکند، چون اون موقع قرآن رو به سرش میکوبند. این حکومت دینیست، این ذات دینیش نمیگذارد که این مملکت پیشرفت بکند، به خصوص که یعنی غیر دینی کاری نیست. خود جناب زیبا کلام برای سخن گفتن و ابراز عقیده ایشون میترسیدن که اعدام بشوند، و وقتی اعدام نکردن جریمه کردن، ایشون تصور فرمودن که این رژیم دموکراتیک است. اصلا هیچ گونه آشنایی این رژیم با دموکراسی و دموکراتیک و مردم اصولا ندارد. در قانون اساسیش هم میگوید امت، اونجایی که شروع میکنه نخستین اشارهش به ملت امت است. بنابراین چراغ راهنما این کشور آمریکا از کجا به اینجا رسیده؟ بابت همین قانون اساسی کوچک، کوچکترین قانون اساسی، اما حقوق انسان درش رعایت شده، کرامت انسانی درش رعایت شده. وقتی ما قانون اساسی نداشته باشیم چه چیز رو میخوایم اصلاح کنیم؟ قانون اساسی باید باشه اول. و ابدا و مطلقا ما با جایی قابل قیاس نیستیم. ما نخستین کشور جهان سوم هستیم که انقلاب کردیم برای آزادی.
و صیانت از کرامت انسانی. این که میگوید بند نهم متمم قانون اساسی میگوید که جان و مال و شرف ایرانی قابل تعرض نیست، این شرف بسیار معنی میده. شرافت ما همش مورد تعرض واقع شده. آقا ببینید چه کارها کردن اینا. محال هست که اینها بشود اینها رو چیز کرد. من کوشش های استاد زیبا کرام رو در واقع تکریم میکنم، تعظیم میکنم، اما باید دانست که مدت هاست، چندین دهه است در باب اصلاح این رژیم آدمای خوب، آدمایی که در واقع مصلحت مملکت رو میخواستن پوشیدن، اما میسر نیست. تا نهاد ولایت فقیه هست و نهادهای وابسته هست، اصلاح در این مملکت امکان پذیر نیست، همون گونه که در رژیم هیتلری قابل پذیرش نبود، یعنی امکان نداشت، محال هست. در ادامه من فقط یادآوری میکنم یا اشاره میکنم به بیت ناصر خسرو، از شاه ذی‌فقیه چنان بود رفتنم که از بیم مور در دهن اژدها شدم. یکی این هست آقای زیبا کلام. دو، شما آقای زیبا کلام اشاره کردن که در جهان دیکتاتوری های بسیار هست که تردیدی نیست، اما در جهان یک حکومت وجود داره که اون رهبریش خودشو عملا یا کلاما نماینده خداوند بر زمین میدونه. خصوصا اساساً آیا میشه با این حکومت، همونطور که آقای مشیری اشاره کرد، با یک حکومت دینی میشه رفت به طرف تأمین زندگی بهتر برای مردم ایران، برای نسل‌های آینده، تأمین نوعی دموکراسی که نوعی نداره، دموکراسی یک چیز چهارپایه است، نمیشه با دو پایه زندگی کرد. بفرمایید. ببینید جناب شارنگی، ببینید جناب مشیری عزیز، این حکومت دینی، این حکومت ولایت فقیه، این حکومتی که ما الان داریم، امروز که آذر عرض کردم 97 هستش ما داریم، ببینید این حکومت از کره ماه که نیومده، که این حکومت از چه میدونم داخل واشنگتن که نیومده، که این حکومت در حقیقت منتجه تعاملات و کنش‌های سیاسی و اجتماعی مردم ایران بوده. آقای چالنگی، چرا ما فراموش میکنیم که 98.5% از مردم ایران در 12 فروردین سال 1358، یعنی حدود 40 سال پیش، صف بستن، صبح جمعه صبح زود آمدن و رفتن و گفتن جمهوری اسلامی؟ آری. مشکل جناب مشیری این هستش که یک جورایی نمیخوان قبول کنن که تو چه جامعه‌ای دارن زندگی میکنن، عقبه تاریخیشون رو نمیخوان ببینن، پیشینه تاریخی جامعه ایران رو جناب مشیری و همفکرانشون نمیخوان ببینن، نمیخوان ببینن چی شده که ما رسیدیم به این نقطه. فقط یک کلام بولدوزروار میان جلو و هر چی که هست و نیست رو، تمام نهادها رو میخوان از بین ببرن. خیلی خب جناب مشیری، ما همه این نهادها رو از بین بردیم، جاش چی میخواین بذارید جناب مشیری؟ ببینید در جامعه ایران آقای مشیری عزیز، اگر شما 50 نفر رو جمع بکنید و بهشون بگید آلترناتیو چی باشه، 50 تا آلترناتیو نمیاد بیرون جناب چالنگی، 51 آلترناتیو میاد بیرون. یکی میگه که همین حکومت ولایت فقیه خوبه، منتها مدت ولایت فقیه رو باید مدتش رو محدود بکنیم. یکی میگه نه، ولایت فقیه نباشه ولی حکومت دینی باشه. یکی میگه جمهوری دموکراتیک باشه. یکی میگه نه، پادشاهی باشه. یکی میگه نمیدونم سلطنتی مشروطه باشه. ببینید انواع و اقسام گفتمانهایی هستش که به عنوان آلترناتیو داره میاد بیرون. این یک مشکل اساسی. مشکل دیگر این هستش که یک ماه پیش جناب شالنگی، حدود یک ماه پیش، حزب یکی از این احزاب کردستان رو در سلیمانیه سپاه مورد حمله قرار داد و خب یه تعدادشون کشته شدن. اینها همون ایام سه نفر از فعالین کرد رو یادتون میاد دیگه، اعدام کردن. بله بله، اعدام کردن. من اگه خودم با چشمان خودم ندیده بودم باور نمی کردم. اعتصابات یک پارچه و سراسری شد. کجا؟ در آذربایجان غربی، در مریوان، در اشنویه، در مهاباد، در خوی، در بوکان، در سنندج، در مریوان، در دیواندره. خب این چی رو نشون میده؟
در حالی که ما میدونیم تشکل سیاسی وجود نداشت که اینا رو سازماندهی بکنه. اگر وجود میداشت 2000 باره دستگیر شده بود. پس چی باعث شدش که اون اعتصاب سراسری سه روزه در کردستان ایران و در آذربایجان غربی اتفاق بیفته؟ اون حالت نارضایتی که میان کردها وجود داره، اون حالت نارضایتی میان آذریان وجود داره، میان ترکان وجود داره، اون حالت نارضایتی میان سنی ها وجود داره، اون حالت نارضایتی میان چه میدونم بلوچان وجود داره. من معتقدم که اگر نظام جمهوری اسلامی ایران یک مقداری حاکمیت دچار تذبذب بشه، ضعیف بشه، ما به جلو نمیریم آقای چالنگی، ما به عقب میریم. ببینید انقلاب اسلامی صورت گرفت، همه یک صدا میگفتن که امام خمینی، حاصلش اینی شده که آقای مشیره امروز میگه باید ازش فرار بکنیم، در حالی که در 22 بهمن 57 چریک فدایی خلق میگفت امام خمینی، توده‌ای میگفت امام خمینی، بنی صدر میگفت امام خمینی، آقای چالنگی میگفت امام خمینی، جبهه ملی میگفت امام خمینی. ببینید همه میگفتن بجز سازمان مجاهدین که در لفظ میگفت امام خمینی و قبول نداشت، همه میگفتن امام خمینی. قانون نویسندگان ایران میگفت امام خمینی. برخی ها میگفتن به خاطر مواضع ضد استعماریش، برخی ها میگفتن به واسطه مواضع ضد استبدادیش. و علارغم این که این وحدت و همدلی وجود داشت در دوران انقلاب اسلامی، ما رسیدیم امروز به اینجا که شما میگی باید ازش فرار بکنیم. باید. چه برسه امروز که آذر 97 و عرض کردم 50 نفر اگر شما جمع کنید 51 فرمول و راه حل میاد. آقای چالنگی بسیار. این نظام اگر تضعیف بشه ایران از بین خواهد رفت. یعنی اصلا مسئله این اجازه بفرمایید آقای ایران هست. بسیار. آقای زیبا کلام اشاره کردن که در اون زمان همه میگفتن خمینی، آیا اکثریت وقتی حرفی میزنن طبعا یعنی حتما راهی هم که خواهند رفت اکثریت درسته یا نه؟ دموکراسی برای همینه که 4 سال بعد بتونن تصحیح کنن اگر اشتباه کردن. اما در اون زمان بودن کسانی که نمیگفتن درود بر خمینی یا زنده باد خمینی. از جمله و با صدای بلند میشنویم دکتر شاپور بختیار. اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن، خب میبرن دیگه، ولی من میستم که این کار نشه. اگر که بنا باشه که هر کس در مملکت هر چه خواست بگه، این دموکراسی است. ولی وقتی که هر چه خواست بکنه، این دیگه آنارشیسم هم نیست، هیچ مملکتی قبول نخواهد کرد. آقای مشیری از شما میشنویم، آیا مردم در اون سالی که رأی دادن جمهوری اسلامی آری یا نه؟ رأی دادن دیگه به قول معروف آشکش خالص، بخوری پاته نخوری پاته، برای بینندگان من میگم دیگه باید تا ابد این نظام رو تحمل کنن. حتی خود آیت الله خمینی گفت پدران ما چه حقی داشتن برای ما تعیین تکلیف کردن. آقای چالنگی عزیزم قربونتون برم، باز اینجا یک اشتباه بزرگ و یک مغالطه عجیب این هست که میگوین این انقلاب اسلامی بوده. به خدا این انقلاب اسلامی نبود، این به خاطر عملکردهای اون شاه. یک حزب در مملکت باقی نمانده بود، یک رجل سیاسی که دارای جاذبه هایی باشه و مردم بهش بتوانند بپیوندن نبود، هیچ کس نبود، خلاء سیاسی مطلق بود. یک نفر پیدا شد که سابقه مبارزه با این سیستم شاه داشت و اون خمینی بود، اتفاقا این آخوند بود. کسی من به یاد دارم، ببینید از روز اول که چون من به یاد دارم نگاه میکردیم اصلا سخن از اسلام و آخوند و خمینی و اینها نبود در شعارها. استقلال بود، آزادی بود، قانون اساسی بود، اینها تا پیدا شدن خمینی. و این پناه آوردن به خمینی پناه آوردن به اسلام نبود، مردم اسلام نمیخواستن. کدوم کشور در تاریخ داره انقلاب اسلامی کرده؟ ولی کدوم آقای مشیری در تاریخ اجازه بدید بفهمم، ولی استناد ایشون اینه که مردم رفتن و به جمهوری اسلامی رای دادن. عرض کنم ولی عجیبه و این سخن از همه چیز عجیبتره. یعنی این که اگر یک 4 تا آخوند آمدن با دروغ که خمینی دروغهاشو از پاریس آغاز کرد، از زیر اون درخت آغاز کرد، این ملت آزاده، کمونیست ها هم آزادن، زن ها هم آزاده، این تمدن جدید با اسلام مغایرت نداره،
اون یارو آقای یزدی هم اینا رو ترجمه میکرد و بعد آقای قطب‌زاده ترجمه میکرد. اینا این آمد به ایران. حالا اگر یک ملتی فریب خورد تا قیامت بایستی که این یوغ رو بکشه. ملت که تا حالا چندین بار بیرون آمدن، در زمان خاتمی میلیونی بیرون آمدن، بعد دوباره بینا این چیزا آمارایی است که ایشون خیلی بهتر از من میدونه. من بسیار نادان هستم نسبت به فعل و انفعالات داخل، چون اصلا دوست ندارم بشنوم. اما اینا که مردم که بیرون آمدن نارضایی هاشون رو اعلام کردن، آمدن همین چند در اصفهان کشاورزان پشت کردن به آخوند واعظ، گفتن آقا پشت به دشمن رو به میهن. دیگه چگونه این ملت باید بگوید آقا ما آخوند نمیخواهیم؟ در روزگاری که انتخابات شد آقای خاتمی و اون آقای نمیدونم کی بود اهل شمالم هست، برای اینکه رئیس جمهور و آقای رهبر به اون رأی داد و گمان میکردن این آخوندها خیلی نوری بله بفرمایید، ناگهان همه رأی دادن به آقای خاتمی. همین آقای خاتمی یه جایی گفت ما که انتخاب نمیشویم، ما هم به 2300 نفری. یه دوستی من معل واسطه عرض میکنم، گفت آقا ایشون گفت ما 2300 نفری هم ما میاریم رأی، میریم به این آقایون میگوییم که آقا 2300 نفر راضی نیستن از شما. ولی ناگهان 22 23 میلیون، کسی اصلا باورش نمیشد. در واقع رأی به خاتمی نه به این رژیم آخوندی بود. اینها چیزهایی است که ما نباید اینها رو پنهان کنیم. حقایق امور مملکت بوده. بله ملت الان اسیر آخونده و من گمان نمی کنم ایران به هم بپاشه اگر آخوند نباشه. اون صحبتی کسروی رو فراموش نکنیم، گفت آقا تجسم کنید لوله کش نیاد، کناس نیاد، زندگی ما اصلا از بین میره، خراب میشه. ولی آخوند اگه نیاد زندگی آباد میشه. این حالا البته یک مسئله در واقع جنبه در واقع جوک هم داره، ولی اون نیست که اگه این رژیم تیز بشود ضعیف بشود. همین مردمی که این کشور رو هزاران سال نگه داشتن نگه میدارن و نیازمند آخوند نیستن. عرض من این هست که آقا چرا ملت ایران حقی در حکومت ندارد؟ چرا همه ملت رو بیرون کردن از حکومت؟ هر جا میره آخوند. آقا وزیر امور خارجه هست ولی هیچ کار هست، یک آخوند نماینده سید علی هست اونجا چیز میکنه، کارهای کلان رو اون انجام میده. یعنی ملت هیچ کار هست، این امت هیچ کار هست. اینها در واقع این مملکت امام زمان بوده، وارثانش هم این آقایون هستن، در قانون اساسیشون هم ذکر شد. حرف من این هست. آیت الله خمینی درباره نظام پیشین و آنچه که حق ملت است و مردم از زبان آیت الله خمینی در نخستین روز پس از بازگشت از تبعید در بهشت زهر. به چه حقی ملت 50 سال پیش از این سرنوشت ملت بعد را معین می کند؟ سرنوشت هر ملتی به دست خودش است. ما در زمان سابق فرض بفرمایید که زمان اول قاجاریه نبودیم. اگر فرض کنیم که سلطنت قاجاریه به واسطه یک رفراندومی تحقق پیدا کرد و همه ملت هم ما فرض کنیم که رأی مثبت دادند، اما رأی مثبت دادند بر آقا محمد خان قجر و اون سلاطینی که بعدها می آیند، در زمانی که ما بودیم و زمان سلطنت احمد شاه بود هیچ یک از ما زمان آقا محمد خان را ادراک نکرده. اون اجداد ما که رأی دادند برای سلطنت قاجاریه به چه حقی رأی دادند که زمان ما احمد شاه سلطان باشه؟ سرنوشت هر ملت دست خودشه. آقای زیبا کلام، راحت ترین ساده ترین راه، من پاسخ روشنی از شما نگرفتم به صراحت درباره حکومت دینی و وضعیت ولی فقیه، نقش ایشون که غیر مسئول ترین یعنی غیر پاسخگو ترین هست.
اما برای روشن شدن مطلب، آیا ساده ترین راه این نیست که یک همه پرسی گذاشته بشه به گفته خود آیت الله خمینی؟ و چرا مردم ایران توانایی این رو ندارن از نظر شما؟ آقای مشیر میگه در تاریخ چنین نبوده، ولی یعنی مردم ایران یک پارچگی ایران رو حفظ کردن، حالا در جاهایی مثل بسیاری از کشورها از دست دادن بخشی از ایران، ولی چرا فکر میکنید مردم ایران توانایی تشکیل ساختاری رو ندارن که یک پارچگی کشورشون رو حفظ کنن؟ و چرا حکومت چنین رفراندومی رو برگزار نمیکنه همه پرسی برای نوع نظام به گفته آیت الله خمینی؟ ببینید جناب شارنگی، تفاوت من و جناب مشیری از اینجا شروع میشه که من منظمن در این 40 دقیقه، 50 دقیقه، یک ساعت کمتر بیشتر که در خدمت شما بودم، ببین من منظمن دارم در خصوص چه باید کرد و راه حل‌های برداشتن گام‌های عملی برای اصلاح، برای تغییر دارم صحبت میکنم. جناب استاد مشیری چیزایی دارم میگن که حکومت دینی اینجوری باید باشه، مردم اینی میخواستن. خب گیرم هم که تمام اون چی که جناب مشیری میگن درست باشه که درست نیست. موضوع بحث الان این هستش که چی کار باید بکنیم. جناب علی ایشون اول ببخشید، من به عنوان من باید اینو تصحیح کنم. آقای زیبا کلام، ایشون خیلی به صراحت اشاره کردن و گفتن که راه حل ایران از این مسیر میگذره، برداشتن کل این نظام هست. شما شاید بتونید بپرسید یا میشه پرسید که چگونه و چه نظامی رو میشه جایگزین کرد؟ اجازه بفرمایید آقای مشیری به همین کوتاهی بگن، باز برمیگردیم به شما. آقای مشیری. بله، عرض مخلص. این بعد بنده قربون ابتدا سخن عرض کردم که این وجود محترم جناب دکتر زیبا کلام، ایشون در واقع فعال سیاسی هستن و در داخل هستن و من میفهمم که مسئولیت هاست، گرفتاری هاست، هیچ بعید نیست بعد از همین مناظره ببینید چه کشوری است که و چه فضایی است که مثلا فرض کنید یه آدم مثل آقای شجاعت کرده ایشون تشریف آورده، توجه میکنی ممکن است بعد از این مصاحبه دو تا اطلاعاتی هم پیدا بشن، آقا یک کافری هست اونجا در اینجا شما رفتی جا نشستی که او هم بوده و اینها، و اون آقای یزدی رحمت الله علیه به وایس آف امریکا گفته بود ما نامه نوشتیم و امضا کردیم و قطعنامه صادر کردیم که هر کس با هر رسانه با مشیری مصاحبه کرده باشیم آقاش حرف نزنیم و دعوت رو رد کرده بود. عرض من این هست که ببینید این استبداد ولای فقاهتی که بر کار هست اصلاح پذیر نیست. من متوجه هستم ایشون چی میفرمان، تصور نفرمان بنده، من تقدیس میکنم کار ایشون رو. عرض من این است که میسر نیست. آخر سید علی چه کاره هست؟ نماینده چه کسانی بوده؟ نماینده کدام مردم بوده این آقا؟ 40 سال شاه ایرانه، سفرش از تهران به قم 7 میلیون دلار خرج برداشته. این هزینه ای که مردم متحمل میشوند بابت این بیت این آقا اصلا چه کاره هست؟ نماینده کیست آقا این؟ با این تا این ببینید این استبداد منحوسی که هست به طور کل کم رنگ هم نخواهد شد تا چه رسد که اصلاح بشود. آقای مشیری گرامی، ببینید پرسش ایشون اینه، آیا میشه از یک پژوهشگر تاریخی، این پرسش منه، توقع داشت که راه حل سیاسی ارائه بده؟ راه حل سیاسی اگر میشه پرسش ایشون اینه، راه حل سیاسی رو بستن آقای چالنگی، راه حل سیاسی رو بستن، راه حل سیاسی در منطقه است. شما چه ایدئالی دارید؟ شما برای آینده ایران چه راهی رو پیشنهاد میکنید؟ بله، ایشون میگه اصلاح پذیره این حکومت. بله، بنده عرض میکنم اصلاح پذیر نیست به دلیل 40 سال حاکمیت ولایت فقیه و نهادهای وابسته و این مجلس مسخره. آقا در دست ببینید راه اصلاح این هست که آقا از فردا بگن احزاب سیاسی آزاد. مگر ممکن است بدون وجود احزاب سیاسی انتخابات کرد و رأی ریخت؟ اصلا چنین چیزی دیده نشده. اینها اجازه نفس کشیدن و مردم نمیده، مسخره کردن مردم رو. آقا رنجیده آزاد این است که احزاب سیاسی آزاد باشن، روزنامه ها آزاد باشن، احزاب سیاسی تشکیل بشن، آقایون تشریف داشته باشن. عرض میکنم مدتی تا این قضایای سیاسی شکل بگیره، کشور بنیه سیاسی بگیره،
چطور مردم ایران نمیتوانند مملکت رو نگه دارن؟ چطور مردم ایران نمیتوانند حکومت کنن؟ و در واقع خود اینا مانع این شدن که یک آلترناتیو پیدا شود. قضیه اینجا مشکل قضیه همین جاست. یعنی اینکه آقای زیبا کلام ما شانس داریم که ایشون رو میبینیم، ایشون باید الان زندان باشه به خاطر چهار تا کلمه حرف. توجه میفرمایید؟ یعنی خود اینها کار دیکتاتور این هست که برجستگان رو کسان اینا رو از میان بر میداره که چیز پیدا نشه. ولی چگونه میسر نیست؟ آقا همینطور که فرمودین یک رفراندوم بگیرن از مردم، گرچه رفراندوم هم میشه در حق بازی بشه، ولی ببینن آیا اصلا این مردم میخواهن این رژیم رو یا نمیخواهن. حالا معمولا این طور رژیم ها رو سازمان ملل متحد میگوید که آقا اگر که یک ملتی در استیفای حقوق خودش عاجز شد و با نیروی نظامی این حکومت ایستاد و حقوق ملت رو نداد، حق مردم است که قیام بکنن. حق مردم است که قیام بکنن. بسیار خوب، اجازه بفرمایید. نهایت این که این رژیم اصلاح پذیر نیست و اصلا چنین چیزی میسر نیست در ذات این رژیم. اما خود شما اشاره کردید آقای مشیری که این آقایون یه مدتی بمانند تا قوام بگیره، اینو خیلی کوتاه توضیح بدید، چون این به هر حال ممکنه آقای زیبا کلام هم ادعا کنن که ما میخوایم برسیم به این نقطه‌ای که شما میگید. ببینید اینها نمیخواهند، وگرنه چه اشکالی دارد که روزنامه ها آزاد باشن؟ چه اشکالی دارد که احزاب سیاسی آزاد باشن؟ که مردم بتوانند متشکل بشن، که بتوانند در این فرایند سیاسی که همون فرایند حزب هست و جلسات حزبی و نشست‌های حزبی بتوانند برجستگان معلوم بشوند و بتوانند که مردم بشناسند خود آقای زیبا کلام بسیار داره اعتبار هستند. برای چی زیبا کلام اعتبار داره؟ به خاطر اینکه ریسک کرده، فعالیت کرده، حرفای خوب زده و مردم بهشون در واقع احترام دارن و اعتبار داره. ولی چند تا آقای زیبا کلام، یه زیبا کلام اجازه بفرمایید آقای وقتمون کم، آقای موشی، آقای زیبا کلام بفرمایید، برمیگردیم به آقای زیبا کلام. بله. ببینید جناب چالنگی، آقای مشیری لا اله رو میگه اما وای میسته دیگه، الا الله رو شما از ایشون نمیشنوید. ایشون میگه رفراندوم، بسیار خوب. آقای مشیری من شما رو راحت میکنم، اصلا نیازی به سازمان ملل هم نیست. فرض بگیریم که فردا 14 آذر 1397 مردم اومدن رفراندوم کردن، گفتن که ما جمهوری اسلامی را نمیخواهیم. میرسیم تازه به حرف من که بسیار خوب، ای 70 میلیون و خورده ای که بالای 18 سال هستید و میتونید برید رای بدید، ای 60 میلیونی که میتونید برید رای بدید، عاقل و بالغ و بالای 18 سال هستید میتونید برید رای بدید، بسیار خوب، شما در این رفراندوم گفتید که ما جمهوری اسلامی رو نمیخواهیم. چی میخواهیم؟ چه نوع نظامی جاش میخواهیم؟ میرسیم به همون تشتت، میرسیم به همون هرج و مرج، میرسیم به همون نابسامانی که اگر عرض کردم شما نظر سنجی بکنی اینه به علاوه یک مدل و الگو داره از توش. چرا؟ یعنی البته ایشون اشاره کردن که احزاب رو آزاد بذارن. شما احزاب رو میشون ببینید اینا آقا چالنگی ببخشید، اینا شعارهایی هستش که خیلی قشنگه ولی هیچ محتوا نداره. برای اینکه شما از وزارت کشور جمهوری اسلامی ایران اگه آمار بگیری میگه بیش از 300 حزب و تشکل و ان جی او آزاد وجود داره. همین حزب کارگزاران سازندگی پنجشنبه، یعنی دو روز پیش، سه روز پیش کنگرهشون برگزار شد، انتخابات کردن، 35 نفر اعضای جدید به اصطلاح خب ببینید، خلاصه بفرمایید آقای زیبا کلام، وقت کمه، خلاصه بفرمایید شما چطور میتونید به اون هدف برسید؟ آقای مشیری حرفشون اینه، شما چطور به اون هدف، یک نمونه از حکومتی رو که مورد ایدئال شما هست بفرمایید. من از طریق پیشرفت ولو خیلی مختصر و میلیمتری اصلاحات و دموکراسی در جامعه تنها راه رو همین میبینم.
بله الان مسیر این 40 ساله رو، چون وقت کمه من سریع میپرسم، مسیر این 40 ساله رو شما در همین جا دیدید؟ یعنی از بد به بهتره؟ یعنی مرتب با فشار شما کسانی مثل شما اصلاحاتی انجام شده و رو به بهبوده یا نه رسیده به انتخاب بین بد و بدتر؟ خیلی کوتاه بفرمایید. به نظر من رو به بهبود بودیم و بزرگترین دلیل اینکه رو به بهبود بوده ایم این استش که میزان مشارکت مردم برای تعیین رئیس جمهور، ولو اینکه اختیاراتش و قدرتش کمه، و نمایندگان مجلس ولو اینکه خودم گفتم در قهر امور قرار داره، به نظر من مطلوب بوده، ولی کافی نیست. باید بریم به سر وقت همون نهادهایی که خدمتتون عرض کردم. آقای مشیری یک دقیقه کمتر وقت دارید. ببینید، من نمیدونم در کجای دنیا تشکیل حزب شعاره. اصلا من این سخن رو نفهمیدم. چگونه تشکیل دادن حزب شعاره؟ بیشتر از 200 ساله که حصول حقوق سیاسی از طریق حزب میسره. من نمیدونم از کی حزب هم چه داستان مسخره شده. و اینکه میفرمایند که حالا برید میپرسن این همه احزاب هست، ما که حزب ندیدیم. به هر صورت حرف مختصمنده کوتاه میکنم این هست که این رژیم فقاهتی نه در این، ببینید، تا ما نتوانیم یک رژیم سکولار در کشور حاکم کنیم، پیشرفت و ترقی و برون رفت از این، در واقع از این تله تاریخی و از این چاه تاریخی میسر نیست. و اصلاح در این مملکت با وجود ولایت فقیه و نهادهای وابسته که ایشون بهتر از من میدونن محاله. یعنی این رژیم بایستی بالکل تغییر کنه. یعنی ولایت فقیه باید تشریف ببرن، اون وقتی با وجود مجلس ملی دیگه نمیدونم نهایت مصلحت نظام و اون یکی خبرگان و اینا همه برای نگهداشت این استبداد هست. اینا بایستی از میان برن، مجلس ملی کافی است. حرف من تمام شد. سپاسگزار هستیم آقای بهرام مشیری، پژوهشگر تاریخ و نظریه پرداز سیاسی در دالاس تگزاس. با سپاس از شما آقای صادق زیبا کلا، استاد علوم سیاسی در دانشگاه تهران و نویسند. گفتنی ها بسیار و آینده ایران همچنان برای نسل های کنونی و نوجوانان و جوانان مورد پرسش. ایران چه آینده ای خواهد داشت؟ پرسشی که در برنامه‌های آینده نیز به آن خواهیم پرداخت. با امید به فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سهند و سبلان، آسماری، کوساران، دنا، دراک، الوند، کوزگرس و تفتان و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد. ایران هرگز نخواهد. اون چرا که میتوانم به شما بگویم، حامی پیام و سلام 35 میلیون مردم محروم که انقلاب کردند برای آزادی و استقلال، نه برای خفقان، نه برای حکومت‌های قرون وسطایی. ما از دو چیز می‌نالیم: اول از نداشتن آزادی، دوم از فساد در مملکت. حالا آزادی را نداریم، فساد را هم به حد اکثر داریم، ولی تاریخ ثبت خواهد کرد که مسئله‌ای که امروز، بلایی که امروز در ایران است، به صورت یک قائله یا به صورت یک فتنه در تاریخ ایران ثبت خواهد شد. ایران زنده و جاویدان از این اوضاع بیرون خواهد آمد و سربلند خواهد بود. ولی من نمیدانم هایی که خود را روحانی و حامی اسلام می‌دانند، چگونه برای دنیا و تاریخ آینده این گونه اسلام را توجیه خواهند کرد.